یکی روز شاه جهان سوی کوه گذر کرد با چند کس همگروه. پدید آمد از دور چیز دراز، سیاه رنگ و تیره تن و تیزتاز. دو چشم از بر سر چو دو چشمه خون، ز دود دهانش جهان تیره گون. نگه کرد هوشنگی با هوش و سنگ، گرفتش یکی سنگ و شد پیش چنگ. به زور کیانی بیازید دست، جهانسوز مار از جهانجو بجست. برآمد به سنگ گران سنگ خورد، همان و همین سنگ بشکست خورد. فروغ پدید آمد از هر دو سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ. نشد مار کشته ولیکن زیراز، پدید آمد آتش از آن سنگ باز. هر آن کس که بر سنگ آهن زدی، از او روشنایی پدید آمدی. جهاندار پیش جهان آفرین، نیایش همه کرد و خواند آفرین. که او را فروغ چنین هدیه داد، همین آتش آنگاه قبله نهاد. بگفتا فروغ است این ایزدی، پرستید باید اگر بخردی. شب آمد برافروخت آتش چو کوه، همان شاه در گرد او با گروه. یکی جشن کرد آن شب و باده خورد، صده نام آن جشن فرخنده کرد. ز هوشنگ ماند این صده یادگار، بس باد چون او دیگر شهریار. کز آباد کردن جهان شاد کرد، جهان به نیکی از او یاد کرد. بدان ایزدی فرود جاه کیان، ز نخچیر و گور و گوزن ژیان. جدا کرد گاو و خر و گوسپند، به ورز آورید آنچه بود سودمند. جهاندار هوشنگ باهوش گفت، بداریدشان را جدا جفت جفت. بدیشان بورزید و زیشان خورید، همه باچه را خویشتن پرورید. ز پویندگان هر که مویش نکوست، بکشت و از ایشان برآهیخت پوست. چو سنجاب و قاقم چو روباه گرم، چهارم سمور است کشموی نرم. بدین گونه از چرم پویندگان، بپوشید بالای گویندگان. ببخشید و گسترد و خورد و سپرد، برفت و جز از نام نیکی نبرد. 40 سال با شادکامی و ساز، به داد و دهش بود آن سرفراز. بسی رنج برد اندر آن روزگار، به افسون و اندیشه بیشمار. چو پیش آمدش روزگاری بهی، از او مردری ماند تخت مهی. زمانه ندادش زمان درنگ، شد آن شاه هوشنگی باهوش و هنگ. نه پیوست خواهد جهان با تو مهر، نه نیز آشکارا نماید چهر. پسر بود مرو را یکی هوشمند، گرانمایه طهمورث دیوبند. بیامد به تخت پدر برنشست، به شاهی کمر بر میان بر ببست. همه موبدان را ز لشکر بخواند، به چربی چه مایه سخنها براند. چنین گفت کامروز تخت و کلاه، مرا زیبد و تاج و گنج و سپاه. جهان از بدیها بشویم برای، پس آنگه کنم در کی گرد پای. ز هر جای کوته کنم دست دیو، که من بود خواهم جهان را خدیو. هر آن چیز کاندر جهان سودمند، کنم آشکارا
کشایم ز بند. پس از پشت میش و بره پشم و موی برید و برشتن نهادند روی. به کوشش از آن کرد پوشش بجای، به گستردنی بود همو رهنمای. ز پویندگان هر که بود تیز رو، خورش کردنشان سبزه و کاه و جو. رمنده ددان را همه بنگرید، سیاه گوش و یوز از میان برگزید. به چاره بیاوردش از دشت و کوه، به بند آمدند آن که بود زان گروه. ز مرغان همان را که بود نیک ساز، چو بازو چو شاهین گردن فراز. بیاورد و آموختنشان گرفت، جهان بدو ماند اندر شگفت. چو این کرده شد ماکیان و خروس، کجا برخروشد گهی زخمی کوس. بیاورد و یک سر به مردم کشید، نهفته هم از سودمندی گزید. بفرمودشان تا نوازند گرم، نخوانندشان جز به آواز نرم. چنین گفت کین را نیایش کنید، جهان آفرین را ستایش کنید. که او دادمان بر ددان دستگاه، ستایش مرو را که بنمود راه. مرو را یکی پاک دستور بود، که رایش ز کردار بد دور بود. خنیده به هر جای و شهر اسب نام، نزد جز به نیکی به هر جای گام. همه روز بسته ز خوردن دو لب، به پیش جهاندار بر پای شب. همان بر دل هر کسی بود دوست، نماز شب و روزه آیین اوست. سر مایه بود اختر شاه را، وز او بند بود جان بدخواه را. هم راه نیکی نموده به شاه، هم از راستی خواستی پایگاه. چو آن شاه پالوده گشت از بدی، بتابید زو فره ایزدی. برفت اهریمن را به افسون ببست، چو بر تیز رو بارگی برنشست. زمان تا زمان زینش برخاستی، همه گرد گیتیش برتاختی. چو دیوان بدیدن کردار اوی، کشیدن گردن ز گفتار اوی. شدن انجمن دیوی بسیار مر، که پردخته مانند از او تاج فر. چو طهمورث آگاه شد از کارشان، برآشفت و بشکست بازارشان. به فر جهاندار بستش میان، به گردن در آورد گرزیگران. همه نره دیوان و افسونگران، برفتند جاد و سپاه گران. دمنده سیه دیوشان پیش رو، همه به آسمان برمی کشیدند غو. هوا تیره فام و زمین تیره گشت، دو دیده در او اندرون خیره گشت. جهاندار طهمورث بافرین، بیامد کمربسته رزم و کین. یکایک بیاراست با دیو جنگ، نبود جنگشان را فراوان درنگ. از ایشان دو بهره به افسون ببست، دگرشان به گرزی گران کرد پست. کشیدندشان خسته و بسته خوار، به جان خواستند آن زمان زینهار. که ما را مکش تا یک نو هنر، بیاموزی از ما که آید به بر. کی نامور دادشان زینهار، بدان تا نهانی کنند آشکار. چو آزادشان شد سر از بند اوی، بجستند ناچار پیوند اوی. نبشتن به خسرو بیاموختند، دلش را به دانش برافروختند. نبشتن یکی نه که نزدیک سی، چی رومی چی تازی و چی پارسی. چی سعودی و چینی و چی پهلوی، نگاریدن آن کجا بشنوی. جهاندار 30 سال از این بیشتر، چگونه پدید آوریدی هنر. برفت و سر آمد بر او روزگار، همه رنج او مانند از او یادگار. جهاندار 30 سال از این بیشتر، چگونه پدید آوریدی هنر. برفت و سر آمد بر او روزگار، همه رنج او مانند از او یادگار. جهانا مپرور چو خواهی درود،
چو می بدروی پروریدن چه سود؟ برآری یکی را به چرخی بلند، سپاریش ناگه به خاک نژند.